انسان ها دبلی قرآن کل انعام مشه حیوان چارپای ممکنه گوسفند خر جانورهای مختلف انسان به صورت چی دقیقت چی باشه کل انعام نگفته کل انعام بل هم ازل بلکه از حیوان هم چی پستره. یعنی چی؟ یعنی امیش بسیار عجیب نکته که خدا ما معنی دی حیوان شدم چرا من از حیوان پستر کردی؟ مگه بخاطر ازی حیوان کسته هی موگی یا ایچ موگی برای حیوان it has no any thinking فکر نداره تو فکر داری خود پست کردی لذا تو از حیوان هم چی میشی؟ پستری. حیوان بیچاره مطابق غریزه خوب باید زندگی کنه غریزه خوب لیکن تو در گناه ها اینقدر مبتلا میشی اصلیت کو فراموش مونی ثم رددناه اسفل سافلین مونی کل انعام میشی معنی دی حیوان کل یعنی لایک کاف لایک انیمالز تو مثل حیوان میشی بل هم چی ازل بلکه تو از حیوان هم پستر میشی. یعنی یک خر ممکنه موضوع کسا چی شونی پست شونی چرا چون که خر کسا استطاعت تینکینگ نداره مو استطاعت تینکینگ داره امزو خاطر دمونی علم منطق مگه لاجیک علم منطق دمونی علم منطق کی میخوای فلسفه بیخانی مگه مال انسان چیه تعریفش چیه introduced human being تعریف کو دمونی علم منطق مگه الانسان و حیوان ناطق یعنی دو چیزه حیوان پلس ناطق حیوان ناطق انسان یعنی چی ناطق یعنی چی ناطق یعنی نطق کسی کی گپ میزنه بابا بوزم کو گپ میزنه بوز من گپ میزنه دیگه اون از خود یک زبان داره. ناطق اینجا هستی که صاحب فکره ناطق معنی اصطلاحی چی صاحب فکر است هر چیز خود کو یک معنی لغوی داره توجه مونی داره یا نمونی کم بیسر کسر بردون علمی کدومی تو کو هر چیز خود یک معنی لغوی داره یک معنی اصطلاحی داره. کیمستری ممکنه تو بوری دبری آکسفورد دیکشنری تو که کیمستری معنی لغوی چیه لیکن معنی اصطلاحی یک دیگر معنی ہے. فیزیکس یک معنی لغوی داره یک معنی اصطلاحی داره که the physics discuss about the nature of energy این تعریف چی موگه فیزیکس تعریف چی است که درباره انرژی و درباره مثلا ماده دیسکشن مونه هر چیز اینجا میتر نطق معنی لغویش چیه برادر من گفتگو سخن لیکن معنی حقیقیشی یعنی اصطلاحی چیه صاحب فکر انسان صاحب فکر حیوانی است که صاحب فکر لذا این حیوانی که صاحب فکر است و بز شیر خیر همزی چیزها اینا که صاحب فکر نیه مو که او لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم فراموش کردی مو مایی که معنی دول نمیرون حالا خدا مگر